درمانی حریت اسلامی و سر حادثه کربلا. آن امام عاشقان پور بطول، سرو آزادی ز بستان رسول. الله الله بای بسم الله پدر، معنی ذبح عظیم آمد پسر. بهر آن شهزاده خیرالملل، دوش ختم المرسلین نعم الجمل. سرخ رو عشق غیور از خون او، شوخی این مصر از مضمون او. در میان امت آن کیوان جناب، همچو حرف قل هو الله در کتاب. موسی و فرعون و شبیر و یزید، این دو قوت از حیات آید پدید. زنده حق از قوت شبیری است، باطل آخر داغ حسرت میری است. چون خلافت رشته از قرآن گسیخت، حریت را زهر اندر کام ریخت. خواست آن سرجلوه خیرالامم، چون صحابه قبله باران در قدم. بر زمین کربلا بارید و رفت، لاله در ویرانه ها کارید و رفت. تا قیامت قطع استبداد کرد، موج خون او چمن ایجاد کرد. بحر حق در خاک و خون غلتیده است، پس بنای لا اله گردیده است. مدعایش سلطنت بودی اگر، خود نکردی با چنین سامان سفر. دشمنان چون ریگ صحرا لا تعد، دوستان او به یزدان هم عدد. سر ابراهیم و اسماعیل بود، یعنی آن اجمال را تفصیل بود. عزم او چون کوهساران استوار، پایدار و تند سیر و کامگار. تیغ بهر عزت دین است و بس، مقصد او حفظ آیین است و بس. ما سوی الله را مسلمان بنده نیست، پیش فرعونی سرش افکنده نیست. خون او تفسیر این اسرار کرد، ملت خوابیده را بیدار کرد. تیغ لا چون از میان بیرون کشید، از رگ ارباب باطل خون کشید. نقش الا الله بر صحرا نوشت، سطر عنوان نجات ما نوشت. رمز قرآن از حسین آموختیم، ز آتش او شعله ها اندوختیم. شوکت شام و فر بغداد رفت، سطوت قرناط هم از یاد رفت. تار ما از زخم اش لرزان هنوز، تازه از تکبیر او ایمان هنوز. ای صبا ای پیک دور افتادگان، اشک ما بر خاک پاک او رسان.